سلام به همه. امروز میخوام یکی از محبوب ترین میکروفون های بیسیم بازار رو با هم بررسی کنیم. هولیلند لارک M1، یه میکروفون یقه بیسیم کوچیک سبک و حرفه‌ای که هم با آیفون کار میکنه و هم اندروید هم دوربین. اگه دنبال یه صدای تمیز و حرفه‌ای برای ولاگ، مصاحبه یا تولید محتوا هستی، این ویدیو رو از دست نده، چون این کوچولو واقعا میتونه غافلگیر کنه. بریم سراغ جعبه. داخلش همونجور که میبینین دوتا فرستنده داره داخل کیس شارژش، کابلای مخصوص آیفون، اندروید و دوربین، حتی بادگیر هم هست. اولین چیزی که توجه آدم رو جلب میکنه اینه که چقدر جمع و جوره. تقریبا اندازه یه ایرپاده. همه چیز توی کیس جا میشه. طراحیش واقعا مینیمال و خوش دسته. حس یه گجت حرفه‌ای و راحت و بی دردسر رو داره. دفترچه راهنما رو میبینید که نشون میده چجوری میتونید کانکت بشین با دوربین، لپتاپ و یا تلفنتون. اگه درخواست بدین با گارانتی 1 ساله هم به دستتون میرسه. داخل کیس شارژش رو میبینین که یه دونه فرستنده، یه دونه گیرنده داره و 2 تا فرستنده. نصبش خیلی ساده است، فقط کافی از کیس درش بیاری، به صورت خودکار انجام میشه. یک سر کابل رو به دوربین و یا تلفنتون وصل میکنین و یک سر دیگر رو به گیرنده. یه دکمه هم داره برای فعال کردن حالت حذف نویز تا صدای محیط کم بشه. این صدایی رو که میشنوید روی این کلیپ با همین گجت ضبط شده. قابلیت شارژ خیلی خوبی داره. 8 ساعت کار مداوم و جواب میده. 2 بار داخل کیس شارژ میشه، یعنی یه روز کامل ضبط بدون استرس. قابلیت حذف نویز هم داره، ولی بهتره که تو محیط‌های شلوغ استفاده بشه. در محیط‌های خلوت و جای بسته بهتره که صدای طبیعی محیط باشه. بریم سراغ نکات مثبت و منفی. خیلی سبک و قابل حمله، صدای خیلی خوبی داره نسبت به قیمتش، سازگار با گوشی و دوربینه، باتری قوی و کیس شارژ عالی کاربردی داره. کابل هایی که میان داخل این باکس همگی کامل هستن. نکته منفی قابل توجهی نداره، فقط میکروفون یقه‌ای جداگونه‌ای نمیتونی بهش نصب کنی. در فضای بسته حذف نویز گاهی صدای طبیعی رو کمی مصنوعی میکنه. در کل هولیلند M1 یکی از بهترین گزینه‌ها برای کسایی که میخوان صدای حرفه‌ای داشته باشن، مخصوصا برای ولاگرها و مصاحبه‌گرها و کسانی که تولید محتوا میکنن، چون قیمت نسبت به کیفیتش بسیار مناسبه. اگه دوست داشتین لایک و سابسکرایب یادتون نره.